بله. سلام بر توی بانوی پاکدامن. بله. سلام بر توی بانوی پاکدامن. من یوزارسیفم بانوی من. بله. من یوزارسیفم بانوی من. حال شما خوبه؟ ممنون، متشکر. از این برا؟ از اون برا. Farscape.com. بانوی من بفرمایید. آنخ ماها گفت با شما تماس بگیرم. خواست که چی بشه؟ نمیدانم، از خودشان بپرسید. آها، کی بپرسم من؟ گوشی را بهشان میدم. آها، بفرمایید. سلام بر توی بانوی پاکدامن. بانوی من، دیروز شماره را در معبد به من داده اید. کجا دادم بهتون؟ معبد آمون. آها، خسته نباشید واقعا. خب سلامت باشید بانوی من. بانوی من به عنوان پدر میخواهم از شما برای یوزارشیف خواستگاری کنم. خب چرا تبسم میکنید؟ تبسم بله؟ کنید نیست. من کاهن معبد آنخ ماهو هستم. جلوی من درست صحبت کنید. زبونتون میگیره جدیدن. دیشب زبونتون نمیگیره داشتید صحبت میکردید. درستش بانوی من. سرما خوردم. آها، سرما خوردید. ایشالله که خوب بشید. رفتم مطب این دکتر اینجا هستش. آن به من به کمبلکس به 12 داد. بانوی من. Farscape.com. آقای یوزارشیف. بله کاری با صحبت میکردن. گوشیو بدم بهش. ممنون میشم. سلام بر توی بانوی پاکدامن. بانوی من بفرمایید. آنخ ماهو همانند پدر من میماند. او از شما برای من خواستگاری کرد. من زلیخا را ول کردم، چسبیدم به شما. دوستان من نخندید. بحث جدی است بانوی من. بحث جدی است بانوی من. شما چطور دلتون اومد زلیخا رو زنگ بزنید به من؟ پیر و چروکیده شده است. شماره من گفتید از کجا آوردید؟ گفتم از آنخ ماهو. آمنحتب چهارم هم اینجا هستن. خب میتونم با ایشونم صحبت کنم؟ چشم. سلام بر تو. صداتون شبیه یوزارشیف که همتون یه صدا دارید؟ اینا همه یه صدان بانوی من. داره یوزارشیف اگه بفهمه به قرآن خودکشی میکنه. بانوی من میخواد. بانوی من آقا نخندید، بذارید حرفشو بزنید دیگه. راست میگوید این بانوی پاکدامن. بانوی من در کودکی نزد بانو زلیخا بودم. حال نیست در نزد پوتیفار می باشم. شما خودتان قضاوت کنید. زلیخا 40 سال از من بزرگتر است. چگونه زنی را که جای مادر بزرگم است بگیرم؟ راستی بانوی من، شما دختر جوان در فامیل دارید؟ یک دانه را برای ایناروس میخواهم، یک دانه را نیز برای او سیاپوست. نمیسابو. آفرین. انقدر یارانم زیاد شده این که بعضیاشون رو فراموش کردم. Farscape.com.